که روزن به دنیای نور و رهایی. یه روز انفجار حرم تو محرم، یه روز انفجار یه پرواز خونین، یه روز نزدیک فاو یه پای بیتاب که میره بدون مهابا روی میز. چه توی سارت چه خط مقدس، شهادت مثال اجر و جدایی، یکی بعد 30 سال بازم توی جنگه، با آثار بمبارون شیمیایی. سلمالمه سالمه کن، بهونه میدی دست من برا جنون. قلبون من پارمه کن، تا روزی که بیفته پیکرم بخون. قلبون من پارمه کن، تا روزی که بیفته پیکرم بخون. یکی پاشو تو میدون امین گذاشته، یکی جا گذاشته دلش رو تو کرخه، یکی زندگیشو فدا کرده تا باز برا فردا چرخای میهن به چرخه.